سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میاد هستم و توی این قسمت از بازی تاک قراره با هم به بررسی آخرین ساخته 343 اینداستریز یعنی هیلو اینفینیت بپردازیم. فکر نمی کنم گیمری باشه که با شخصیت جان 117 یا همون مستر چیف آشنایی نداشته باشه. شخصیت اصلی یکی از بزرگترین فرانچایزهای انحصاری مایکروسافت، سری بازی هیلو. پس از جدایی استودیوی بانجی سازنده سری بازی هیلو از مایکروسافت و عرضه آخرین بازی خودشون یعنی هیلو ریچ در سال 2010، مایکروسافت ادامه ساخت این فرانچایز رو به استودیوی تازه تأسیس خودش یعنی 343 اینداستریز محول کرد. 343 در آخرین بازیشون یعنی هیلو اینفینیت دست به سری سنت شکنی‌ها زده که از مهمترینشون میشه به تبدیل بازی از حالت خطی داستانی به حالت اوپن ورلد اشاره کرد. در ادامه این ویدیو همراه من باشید. داستان این قسمت مدتی بعد از قسمت قبلی یعنی هیلو 5 اتفاق میفته. قابلیت دو کاراکتر از این قسمت برداشته شده و شما در کل بازی فقط کنترل مستر چیف رو بر عهده دارید. یکی از ویژگی‌های داستانی که باعث جذاب‌تر شدن هرچی بیشتر بخش کمپین شده اینه که هرچی بیشتر داستان بازی رو پیش میبرید علاوه بر تجربه اتفاقات زمان حال، اتفاقاتی از گذشته یعنی زمان بین هیلو 5 و اینفینیت هم براتون بازگو میشه و باعث میشه که علاوه بر آگاه شدن از گذشته دلیل بقای این قسمت رو هم بهتر متوجه بشید. بازی در کل دارای 14 مرحله اصلیه که بعضی از اونها به صورت خطی و بعضی دیگه هم در محیط حاضر بازی اتفاق میفته. بازی گرافیک خوب و چشم نوازی داره. تکسچر شخصیت‌ها، دشمن‌ها، سلاح‌ها و بقیه چیزا کیفیت خیلی خوبی داره. نورپردازی بازی هم خوب انجام شده و متریال‌های مختلفی مثل فلز، سنگ، چوب و غیره هم نسبت به نور واکنش‌های مناسبی از خودشون نشون میدن. نه تنها نور محیط بلکه نور چراغ قوه کاراکترم از این قاعده پیروی میکنه. سایه شخصیت‌ها و اجسام نسبت به نور واکنش مناسبی نشون میدن و کیفیتشون هم واقعا خوبه. اما یه مشکلی که تو بحث چراغ قوه وجود داره اینه که بیشتر اجسام در مقابل نورش سایه‌ای از خودشون تولید نمیکنن. خیلی کم هم اتفاق میفته که سایه اجسام توی بازی پرش کنن یا به سرعت تغییر کنن. بازی دارای چرخه شبانه روزی و در تایم‌های مختلف میتونید منظره‌های زیبایی رو مشاهده کنید. علاوه بر این بازی دارای اکوسیستم و حیواناتی هم هست که توی طبیعت مشاهده خواهید کرد. کیفیت و بافت گیاهان داخل بازی خوبه، انیمیشن صورت کاراکترها هم به خوبی انجام شده و در برابر احساسات مختلف واکنش‌های مناسبی نشون میدن. از موارد منفی این بخش میتونم به این مورد اشاره کنم که تیر زدن به سطوح مختلف مثل درخت‌ها و سنگ و زمین کیفیت خوبی ندارن. البته تیر زدن به سطوح فلزی به مراتب کیفیت بهتری داره. جای تیرها هم خیلی سریع ترمیم میشن. مورد دیگه هم این که انیمیشن باز کردن درها فقط به یه صورت انجام میشه. در بخش صدا هم بازی عملکرد خیلی خوبی از خودش نشون میده. موسیقی متنای زیبایی تو بازی هست که نسبت به شرایط مختلف تغییر میکنن. صداگذاری شخصیت‌ها به خوبی انجام شده. صدای قدم زدن تو محیط‌های مختلف مثل آب، خاک، سنگ و صفحات فلزی هم به درستی صورت گرفته. صدای اسلحه‌های مختلف، فاصله و همینطور زاویه منبع صداها هم خیلی خوب کار شدن. اما یه جایی از بازی هم موقعی که داشتم با یکی از دشمنا می‌جنگیدم صدای بازی مشکل پیدا کرد و یه صدای گوشخراش پخش شد که در ادامه براتون پخشش میکنم. البته صدای ویدیو رو کم کردم تا بلایی که سر من اومد سر شما نیاد. حقیقتا نمیدونم که این یه مشکل عمده است یا اینکه ممکنه برای افراد کمی پیش بیاد. توی بخش گیم پلی هم همونطور که قبلا گفتم یه سری تغییرات صورت گرفته که یکی از مهمترین اونا اوپن ورلد شدن بازیه. از اونجایی هم که بازی اوپن ورلد شده یه نقشه کامل از محیط بازی هم در اختیارتون قرار میگیره. مراحل فرعی مختلفی هم تو بازی هست که با انجام هر کدوم میتونید قدرت خودتون رو برای ادامه بازی بیشتر کنید. ماشین‌های مختلف سفارش بدید، اسلحه جدید آزاد کنید و قابلیت فست تراول رو برای نقاط مختلفی از نقشه فعال کنید.
ابیلیتی های مختلفی هم توی بازی هست که با پیدا کردنشون میتونید ازش استفاده کنید. هر کدوم از این ابیلیتی ها هم قابل ارتقا هستن. برای ارتقاشون هم باید توی محیط بازی کاوش کنید و با پیدا کردن ابزار مخصوصی به نام اسپارتان کور و جمع کردنشون به مقدار لازم اقدام به ارتقا کنید. از جمله مهمترین این ابیلیتی ها میتونم به قلابی اشاره کنم که از اول بازی در اختیارتون قرار داره و توی شرایط مختلف میتونید روش حساب کنید. برای بالا رفتن از صخره ها و دیوارا، گیر انداختن دشمنا، برداشتن اسلحه و حتی برای فرار از مهلکه میتونید ازش استفاده کنید. هوش مصنوعی بازی خوبه و دشمنا واکنش‌های جالبی نشون میدن. اگه به سمت افراد یا دشمناتون نارنجک پرتاب کنید یا سعی کنید با ماشین بهشون بزنید، به طرفین میپرن و جا خالی میدن. فقط شما نیستید که میتونید وسیله دشمنا ازش بگیرید، بلکه اونا هم همین کارو باهاتون میکنن. دشمنای کوچیک وقتی میبینن که شما افرادشون رو میکشید، میترسن و فرار میکنن. حتی موقع درگیری هم با واکنش‌های جالبی ازشون مواجه میشید. از جمله جزئیاتی که توی این بخش بهش توجه شده اینه که موقع ضربه زدن با پتک به دشمنایی که زره دارن میتونید قطعات خرد شده لباسشون رو ببینید. تیر زدن به بعضی از اجسام هم باعث جدا شدن قسمتی از اونها میشه. دشمنایی که رتبه بالاتری دارن مثل ما دارای رادارن و از حرکات ما آگاه میشن، ولی دشمنای پایین رده همچین قابلیتی ندارن. از جالبترین جزئیاتی که توی بازی بهش توجه شده مربوط به چند تا از اسلحه هاست. هنگام ریلود کردن اسلحه منگلر به تعداد تیرایی که استفاده کردید پوکه خالی از خشاب بیرون میاد. یه همچین چیزی برای اسلحه نیدلر هم وجود داره و موقع تیراندازی میتونید جای خالی کریستال های استفاده شده رو ببینید. البته این یکی توی سریای قبلی هیلو هم وجود داشت. اما از همه بالاتر مربوط به اسلحه S7 اسنایپر میشه. همونطور که میبینید روی این اسلحه یه اسکنر وجود داره که اشیاء جامد رو نمایش میده. اگر بیشتر دقت کنید میبینید که سپرهای دشمنا توی این اسکنر نمایش داده نمیشه. دلیلش هم اینه که این سپرها با انرژی کار میکنه که یه جسم جامد به حساب نمیاد. نه تنها سپرها، بلکه اگر به شمشیرها هم دقت کنید میبینید که دسته شمشیر داخل اسکنر نشون داده میشه ولی قسمت تیغه اون نه. کاتسینای داخل بازی مناسب با اسلحه‌ای که دارید تغییر میکنن. راههای مختلفی برای انجام مراحل دارید. میتونید به تنهایی به پایگاه دشمن حمله کنید یا اینکه یار جمع کنید و با لشکر خودتون تارمارشون کنید. فرندلی فایر تو بازی وجود نداره و هر چقدرم که تلاش کنید نمیتونید افراد خودتون رو بکشید. در عوض قلابتون میتونه حسابی حالشون رو جا بیاره. اگرچه شما نمیتونید برای سر افرادتون بیارید، اما مهماتی که اونا استفاده میکنن مثل نارنجکایی که میندازن روی شما اثر میکنن. از نکات منفی که میتونم بهش اشاره کنم اینه که موقع چپ کردن وسیله نقلیه‌تون هیچ اتفاقی برای سرنشینان نمیفته و همه چیز کاملا عادی جلوه میکنن. به جز این از هر ارتفاعی هم که بپرید هیچ آسیبی بهتون وارد نمیشه که به نظرم اگه انرژی لباس رو تحت تاثیر قرار میداد میتونست خیلی طبیعی تر باشه. درخت‌ها، سنگ‌ها و صخره‌ها هم خیلی محکم هستن و با هیچ ضربه یا انفجاری نمیتونید بهشون آسیب برسونید. در کل شما بازی روونی رو تجربه میکنید و فریم دراپ های شما بیشتر از 2-3 فریم نمیشه. زمان لودینگ هم بسته به دلیل لودینگ بین 20 تا 40 ثانیه متغیره. گان پلی بازی هم یکی دیگه از نقاط قوت بازی محسوب میشه. بیشتر اسلحه ها دستخوش تغییرات شدن و شکل و شمایل جدیدی به خودشون گرفتن. بررسی جزئیات بازی اینجا تموم میشه و اگه موافق باشید بریم سراغ جمع‌بندی و امتیازات. داستان بازی از جذابیت بالایی برخورداره و شخصیت پردازی و همچنین ترکیب زمان حال و روایت گذشته هم این جذابیت رو بیشتر میکنه. توی این قسمت خبری از مقر اصلی انسان‌ها یعنی سفینه اینفینیتی نیست و شما کاملا باید به توانایی خودتون متکی باشید. من به داستان بازی نمره کامل میدم. بازی گرافیک زیبایی داره و به لطف چرخه شبانه روزی که توی بازی قرار داده شده میتونید شاهد مناظر چشم نوازی باشید. به بخش گرافیک نمره 9 رو میدم. صداگذاری خوب، صدای طبیعت درون بازی، موسیقی متن زیبا و توجه به فاصله و زاویه منابع صدا همگی دست به دست هم دارن تا بخش صدا هم به یکی دیگه از نقاط قوت بازی تبدیل بشه و اگه اون یه مشکل کوچیک هم پیش نمی اومد میتونست روی این بخش هم نمره کامل بگیره.
گیم پلی بازی خوب و سرگرم کننده است و جزئیات جالب و گامپلی جذابش تجربه خوبی رو براتون به ارمغان میاره و اگه سرهنگاری‌ها به نکات ریز بازی هم نبود به هرچه طبیعی‌تر شدن بازی کمک میکرد. من نمره 8 رو برای گیم پلی در نظر گرفتم. نمره نهایی بازی هم 9 میشه که به نظرم نمره مناسبی برای این عنوانه. به جرئت میتونم بگم یکی از بهترین هیلوهایی که بازی کردم همین قسمت رو پیشنهاد میکنم که حتما تجربهش کنید. HUD بازی ساده و کامله، اما به شخصه خیلی دوست داشتم که صفحه هیلوی 4 و 5 و اون حس کلاه کاراکتری که بهم منتقل میکرد توی این قسمت هم وجود داشت. البته این یه نظر شخصیه و توی نقد و بررسی هم تأثیری نداشته. طبق گفته استودیوی 343 چه طرفداران سری و چه کسایی که میخوان برای اولین بار این فرانچایز رو تجربه کنن میتونن با داستان هیلو اینفینیت ارتباط برقرار کنن، ولی اگه نظر منو بخواید برای اینکه بتونید ارتباط بین شخصیت‌های اصلی یعنی مستر چیف و کورتانا رو درک کنید و حس کاملی از داستان بگیرید بهتره اول به تجربه قسمت‌های قبلی بپردازید. برای همینم من توصیه میکنم که نسخه مستر چیف کالکشن بازی رو دریافت کنید، چون تمامی قسمت‌های قبلی رو بجز قسمت 5 داخلش داره و بعد از تجربه اونا به سراغ هیلو اینفینیت بیایید. ارزش تکرار بازی هم کاملا به خود شما بستگی داره، اینکه با یه بار تموم کردن بازی سیر بشید یا بخواید بازی جدید رو با درجه سختی بالاتر شروع کنید. مراحل بازی قابلیت تکرار مجدد رو ندارن که البته استودیو قول داده در آینده این ویژگی به بازی اضافه بشه. از همین رو اگه بخواید بازی رو به صورت کامل و 100% انجام بدید شاید نیاز بشه که یه بار دیگه بازی رو از اول شروع کنید. قیمت بخش داستانی بازی $60 که کاملا ارزشش رو داره. گیم پلی بازی در صورتی که بخواید فقط مراحل اصلی رو دنبال کنید بین 8 تا 10 ساعته، اما اگه بخواید محیط بازی رو زیر و رو کنید و بازی رو به صورت کامل تموم کنید به 20 ساعت و حتی بیشتر هم میرسه. البته فاکتورهای دیگه‌ای مثل درجه سختی هم توی مدت زمان بازی تاثیر بسزایی دارن. این نکته رو هم باید اضافه کنم که از اونجایی که بازی یکی از انحصاری‌های مایکروسافته به صورت دائم داخل سرویس ایکس باکس گیم پس قرار داره و با داشتن این اشتراک میتونید به راحتی این قسمت و مستر چیف کالکشن رو برای PC یا کنسولتون دریافت و تجربه کنید. بازی روی کنسول ایکس باکس وان اس اجرا شده و نقد و بررسی‌های انجام شده توی این ویدیو هم مربوط به این نسخه از بازیه. بررسی بخش کمپین بازی در اینجا به پایان میرسه و در ادامه میخوام بخش چند نفره بازی رو مورد بررسی قرار بدم. بخش چند نفره بازی به صورت رایگان در دسترس همگان قرار داره و برای تجربه اون هیچ نیازی به پرداخت هزینه‌های اجباری یا داشتن اشتراک گلد گیم پس نداری. مثل خیلی از بازی‌های دیگه هم یه سری باندل بتل پاس توی بازی هست که برای استفاده ازشون باید هزینه‌ای پرداخت کنید. در کنارش هم یه سری ایونت‌ها به همراه چالش‌های مختلف براتون در نظر گرفته میشه که با انجام دادن هر کدوم میتونید آیتم‌های رایگانی دریافت کنید. سیزن اول بازی در حال حاضر منتشر شده که به نظرم یه حالت بتاگونه و آزمایشی داره. بیشتر آیتمایی که تو بخش شخصی سازی قرار دارن غیر قابل استفاده و با پیام در آینده شما رو به آپدیت‌های آینده یا حتی سیزن‌های بعدی ارجاع میدن. قابلیت تغییر و شخصی سازی اسلحه، کاراکتر و حتی ماشینا تو بازی وجود داره. البته هنوز حالتی برای ساخت لودات مخصوص خودتون تو بازی نیست. مودهای مختلف و جذابی تو بازی هست، اما اگه دنبال چالش بیشتری میگردید میتونید از بخش مسابقات رنکی هم استفاده کنید. هر مسابقه به صورت متعادل و بالانس شروع میشه. اسلحه گوناگونی تو بازی هست که هر کدوم از یه نظر قوی‌ان. اسلحه‌های قوی‌تری هم تو جای نقشه قرار داده شدن که برای به دست آوردنشون باید تلاش کنید که این خودش یکی از ویژگی‌های چالش برانگیز و جذاب این بخش محسوب میشه. چرا که فقط شما نیستی که دنبال اون اسلحه رفتید و از تیم مقابل هم افرادی برای برداشتنش میان. گیم پلی بازی هم روونه و به لطف گزینه‌های بیشماری که توی بخش کنترلر وجود داره میتونید بازی رو هر جور که راحتی تنظیم کنید. در کل اگه دنبال یه بازی مولتی پلییر جذاب و سرگرم کننده اید که شامل مودهای مختلفی باشه و گیم پلی خوب و متعادلی هم داشته باشه میتونید به رایگان این بازی رو دریافت کنید و ازش لذت ببرید. به پایان این قسمت از بازی تاک رسیدیم. ممنون که تا این لحظه همراه من بودید و ویدیو رو تماشا کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو دربارش بهم بگید. اگرم بخش کمپین یا مولتی پلییر بازی رو انجام دادید نظرتون رو دربارش داخل کامنت ها به اشتراک بذارید. بازی تاک رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدی هم باشید.